تکونت میده. سلام، ممنونم از اتاقای کانادا. منم علیم و امروز اومدیم بست بای خرید کنیم، گفتیم شما رو با خودمون بیاریم. بست بای یه فروشگاه زنجیره‌ای برای فروش وسایل الکترونیکی که توی کانادا و آمریکا شعبه داره. وقتی که میان اینجا ممکنه اولش کمی مثلا به نظرتون قیمت‌ها بالا بیاد، اما خب علت داره. هم کیفیت چیزایی که اینجا هست بالاست، هم این که خدماتی که به مشتری ارائه میشه اینجا واقعا اصلا توی سطح دیگه است. هم تعداد نیروهاشون زیاده، یعنی شما وقتی نگاه میکنی یک عالمه اینجا پرسنل دارن که مدام به شما میگن که کمکی نیاز دارین، سوال اگه دارین، چیزی اگه میخواین کامل راهنماییتون میکنن. این خیلی خوبه. حالا جدای از اون خدمات پس از فروششون هم خیلی خوبه، یعنی اصلا توی سطح دیگه است. ما خودمون اولی که آمده بودیم واسه لپتاپ بگیریم، بعد خوب خیلی سرچ کردیم میشیم میخوایم یه مدل انتخاب کرده بودیم و اینجا حالا خوبیش اینه که نمونهش هست، شما میتونید همون رو در واقع تست بکنید دیگه. اومدیم آقا اون مدل رو خریدیم، وقتی بردیمش خونه الان خیلی حساسه روی مثلا چیزای الکترونیکی و اینا، مثلا یکم صدای نامربوط بده اینا خیلی رو مخشه. گفت که این داره صدا میده. گفتم تو با صداش اینقدر مهمه؟ گفت نه من نمیتونم با این کار کنم، این همینجور صدا میده رو مغز من. گفتم خب بریم پسش بریم. بعد ما موقع مثلا رو شاید اینجا خیلی آشنا نبودیم، گفتیم که حالا مثلا ببریم چی بگن چی نگن، همینجور با خودمون هماهنگ کرده بودیم براشون توضیح گفتیم حالا اونجا همین الان اینجا آهنگ الان روشنه، خب سر و صدا زیاده، چجوری ما بهش بگیم که این صدا رو میده. خلاصه برداشتیم رو آوردیم و رفتیم توی خدمات پس از فروششون، گفتیم که اگه بشه ما می‌خوایم اون عوض بکنیم. گفت که باشه دقیقاً اینجا وایسید. بعد دیگه ما همینجور وایسادیم، گفتیم حتما می‌خوایم مثلا یکی از ما بپرسه که مشکل چیه. دیدیم یه جعبه گذاشت جلومون، گفت که بفرمایید این یه مدل دیگه‌ش. گفتیم همین یعنی داره دیگه ببرین عوضش کردم. خب نمی‌خوایم تو پاکستان رو ما لااقل لپتاپو پس آوردیم واقعا یا نه؟ گفت که نه دیگه داخلشه دیگه، ما اعتماد داریم به شما. خیلی خوب باشه. ما بردنش خونه، دوباره اینم که باز کردیم ستاپ کردیم، دیدیم بابا اینم هنوز یه صدا میده و توی کلیک کردنش هم اون مثبتش مشکلی داشت. گفتیم خدای چیکار کنیم؟ دفعه دوم الان هی با هم هماهنگ کردیم چی بگیم چی نگیم، دوباره آوردیم پس. گفتیم ببخشید اینم یه مشکل داره اگه میشه پس بدید. خوش اشکال نداره الان یه دونه دیگه براتون میارم. وقتی که ما دوباره همونو آورد، یعنی یه دونه دیگه‌ش آورد، بهش گفتیم که میشه ما همینجا باز کنیم تستش کنیم که اگر مشکلی داشت دیگه نخوایم دوباره بیاریم. پس گفت نه اینجا که نمیشه، شما برای خونه اونجا فضا هم آرومه، کاملا با دقت نگاه کنید، گوش بدین که اگه صدایی داد دوباره بیاریم. پس تو خود اشکال نداره. گفت نه شما تا اون تایم یک ماهی که داریم هر چقدر بخوایم میتونیم جنس بیاریم پس و این جزء پالیسی شرکت ماست و هیچ مشکلی نداره عزیزم. خلاصه ما رفتیم دوباره تستش کردیم، باز این یکم مشکل داره. اصلا فهمیدیم اون مدلی که ما انتخاب کرده بودیم کلا صدای زیادی میداد، یعنی بعدا رفتیم ویدیوهای مثلا نقل و بررسی این لپتاپ هم دیدیم مثلا مشکل مال خود این مدل است. خلاص آوردیمش پس و گفتن خب بریم یکی دیگه رو بیاریم. گفتیم نه دیگه دستو در نکن، ما این مدل دیگه رو می‌خوایم کلا پس بگیریم اگه میشه. و پس گرفتن و پول ما رو هم پس زدن. خب این خیلی خوبه که مشتری خیالش از این بابت جمع باشه. یه چیز خوبه دیگه هم که اینجا داره اینه که نگاه کنید آدم مثلا ممکنه تو مثلا آمازون یا جاهای دیگه بره آنلاین ببینه مشخصات هم نوشته، حتی ممکنه آدم بره کلی مثلا تحقیق بکنه، ریویوهای مثلا توی یوتیوب ببینه، ولی خیلی فرق میکنه تو جنس رو همونجا ببینی، بتونی این سطحش رو لمس کنی. واقعا اینی که تجربه کاربری تو بتونی حس کنی. مثلا میخوای هدفون بخری، هدفون رو بذاری تو گوشت ببینی مثلا تکون میخوره نمیخوره چجوریه، خیلی متفاوته واقعا و این امکان تو بست بای هست. یه خوبی دیگه که اینجا داره اینه که مارک های مختلف هم کنار همه، یعنی ما خواستیم از این اسپیکرها بخریم، بعد بین JBL و بوز مونده بودیم که حالا کدومش رو بگیریم و اینا. اینجا یه طرفش JBL بود، یه طرفش بوز بود، بعد همه مثلا مدل‌های مختلف قدرت‌های مختلفش هم بود. حالا می‌بینیم نشونتون میدم قشنگ رو تست کنی، بعد مثلا کیف میکنه که میتونه اینا رو همه رو یه جا ببینه. چون نکن شما ویدیو یوتیوب هم که نگاه کنی داره صداش در صورت از صدای حالا نمیدونم سیستم شما خارج میشه دیگه، از لپتاپ شما خارج میشه، بعد باز نمیتونی حسش کنی.
ولی خب وقتی اینجایی خیلی خیلی این اتفاق به یه خوبی دیگه هم که داره من راجع به قیمت گفتم اینه که اینا گارانتی پرایس مچ دارن. پرایس مچ یعنی چی؟ یعنی اگر کالای جنس رو میخواید بخرید یا نه اصلا خرید تا یک ماه البته و دیدی که یه جای دیگه ارزون‌ترش هست میتونی بیاری بهشون مثلا نشون بدی اون مقداری که ارزون‌تر بوده توی فروشگاه دیگه اصلا و تو کشور خودت بهت ریفاند میکنه. خب اینجوری که خیالت از این بابت هم راحته. بریم حالا چیزای تکنولوژیک هم ببینیم که ما خودمون اومدیم اینجا خرید. خیلی بامزه است. اینجا اصلا مثل یه امیوزمنت پارک واسه آدم بزرگا و کسی که عاشق تکنولوژی ان هست میگه وای اینو ببین اونو ببین. ممکنه آدم واقعا نتونه اینا رو خب بخره ولی واقعا اینجا کیفر میکنه. قشنگ میشه آدم از صبح بیاد شب از اینجا بره بیرون. مثلا این بامزه هم که داره اینجا یه جایی درست کردن واسه گیمرها. الان بچه‌ها نشستن دارن بازی میکنن. سیستم بستن، لپتاپ‌های مخصوص بازی هست. حتی مثلا صندلی گیمری گذاشتن، قشنگ میشینی پشت سیستم بازی میکنی. ببین قدرت مثلا مختلف کارت گرافیکا چیه، سی پی یو ها چیه. خب خیلی واقعا باحاله که تو مثلا بتونی مقایسه بکنی و بخری سیستم خودت مثلا بری ببندی حالا اون لپتاپی که میخوای انتخاب بکنی. واقعا خیلی خیلی فضای خوبی و حس خوبی آدم میده اینجا. حالا من اینا رو که میگم که نه که فقط فکر کنی که اینجا نمیدونم فقط تلویزیون و نمیدونم لپتاپ و گوشی و اینا داره. اینجا اپلاینس‌هاش بسونه خیلی خفنی هم داره. یعنی میای اینجا کیف میکنی بعد میدونی اصلا برات آرزو تولید میشه. چون مثلا من این مدت گفتم من هیچ آرزویی ندارم، هیچ از این دنیا نمیخوام. الان با بست بای آشنا شدم فهمیدم که خیلی آرزو دارم، خیلی چیزای جدید میخوام که پولشو ندارم بخرم و مجبورم به خاطر اونها بیشتر کار کنم و به زندگی ادامه بدم که اسمم اونها رو بخرم. یعنی براتون هدف گذاری‌های جدید ایجاد میکنه بست بای. پس اگر که زندگی هم براتون یک نواختی که صرف کننده شده میشین بیاین اینجا ببینید چه چیزهای جدید عجیب و های اندی اومده. بعد یه رؤیاش در سر شما شکل بگیره و به امید اون تلاش بکنید. بریم حالا چند تا چیز امتحان بکنیم چطوریه. قبل انسا ببینیم چه چیز باحال داره. این چیه؟ و اینو ببین چه عجیبه. کیبوردش جدا میشه، 2 تا صفحه کامل داره. لپتاپ 2 تا صفحه کامل داره مثلا برای کانتنت کریئتورها و اینجور چیزها که به 2 تا مانیتور نیاز دارن. این کیبوردش هم به صورت مگنته. اینجا انگار آهن ربایی میچسبه به این صفحه. نگاه خیلی یکم باید مثلا زور بزنم جداشه. دقیقاً یکی از همون چیزایی که گفت اصلا شما نمیدونین میخواین ولی یهو میبینین بعد میفهمین میخواین. ولی کلا هم لنوو مارک خوبیه. ما خودمون هم لپتاپ لنوو گرفتیم. موسش هم خیلی فضاییه. بعد این سری یوگا هم هست. سری یوگا کامل برمیگرده، مانیتور از پشت میخوابه رو هم، میشه یه چیزی مثل لپتاپ. نمیشه مثل تبلت. میشه تبلت. آره نمیشه برش گردون کامل ولی خب کامل این 180 160 میزنه در واقع. 180 که خوبه 360 میزنه. الان هم انگار تخفیف داره. این داره میگه که کورای 7ش الان آف خورده $1000 شده مثلا 1899 از 2899 ولی کورای 9 شو داره میده 2699 و هیچ آفی هم نداره. ولی خیلی باحاله. الان همین الان یک رویا آنلاک شد. من بخش اپلاینس یه چیزی که من قبلا نمیدونستم که دوست دارم ولی الان میدونم که خیلی دوست دارم و دوماشم که بخرم. جارو برقی رباتیه که خیلی کاراشون میکنه. خب ما مثلا خیلی داشتیم میگشتیم داخل اینترنت ببینیم که چه مدلی بخریم چه مدلی نخریم چه جوری خوبه. خیلی مثلا ویدیوهای مختلف توی نگاه کردیم ولی خب آدم واقعا مثلا هیچ دیدی نداره وقتی از نزدیک نمیبینه. ولی اومدیم اینجا دیدیم که اینا رو مثلا کنار هم گذاشته. مثلا ابعادش مثلا مثلا نگاه میکنه میبینه متوجه ابعادش. تو این یکی از واقعا بهترین مدل‌هاست. مثلا نگاه دوربین داره، خودش رو تخلیه میکنه دیگه. نمیدونم چی بهش میگن، همین ماپ میکشه یعنی تی میکشه خودش، کلا جارو میکنه و اینا. خیلی خفنه. ولی توی این فکره بودم که خب اینکه مثلا این همه امکانات داره و اینا چطوریه که
قیمتش تقریبا تو مایه‌های دایسونه، با اینکه دایسون این همه امکانات نداره. حالا میریم دایسون هم میبینیم که ببینیم فرقش چیه. مثلا اینم خیلی خوبه ها، ولی الان دایسون بهتون نشون میدم. اینم از دایسون. اصلا یه چیزی که جلوه میده به خونه آدم، بذاری برای دکور گوشه پذیرایی. مثلا اینی که الان نگاه می‌کنین، خب تخلیه خودکار نداره، ماپ نداره، دوربین جلوش نداره، ولی اما از لحظه که لمسش مثلا یه حالی به آدم دست میده، آدمش رو بغل می‌کنه. البته دایسون مدل خفن‌تر هم داره که اون امکانات نداره، ولی قیمتش یه مقداری دیگه واسه خیلی بچه پولداراست. من به شما توصیه می‌کنم اگر بچه پولدارین کلا اصلا سراغ چیز دیگه نرین، حتما خودتون هم اصلا میدونید اگه بچه پولدارین دیگه میدونید دیگه. یا اگه که اصلا خیلی دنبال لاکچری خفن می‌گردین، مثلا نگاه کن شما رو خوب ببین تو فکر کن این روی میز آرایشت باشه. مثلا ببین آدم نشد اینجوری با این عکس بگیره، در این حده. بعد ببینید روشن می‌کنی ببین قدرت خدا جل الخالق. اصلا من تا الان ندیده بودم. بعد این چیزایی که ندیده بودی اصلا فکر خوب نمی‌کنم تو اینجا ببینی، فقط بدونی هست. اینم ببینید، اینم جاربرداری قشنگی داشتن هستن که شارژی هستن. خیلی گوگلی هم داشتم دوست داره رنگی پنگی درست کنه، همچین خیلی بامزه‌ان. پستای خفنی هم دستی هم ولی خب شارژیه دیگه نمیخوای این سیمو دنبال خودت بکشی یا بخوای فیت جمع کردن سیمش نباشه. اینجا هم اجاق گازاست. مثلا خب حالا شاید فکر کنید که اینجا فقط با برق کار میکنه، برق کار کنه، ولی مدل‌های گازیشون هم اینجا داره. بعد بعضیش خیلی با کیفیته، یعنی مثلا این چدناش انقدر سنگینه که نمیشه بلندشون کرد. مدل‌های مختلفه دیگه، میتونی راحت مقایسه بکنی دیگه هر چیزی که می‌خوای. نمیدونم چه مدلیه، من تا حالا ندیدم. دو تا فر جدای هم داره. این چه جوریه؟ من فکر دو تا داره. نه این ادای دو تا داره. نه دو تا داره. نمیدونم چه جوریه. اینا یه چیزی اینجا داشت باز میشه اینجوری، فقط میتونه از قسمت بالاش. بعد اینا هم چیز جدیده، خودش مثل ایرفرایره، داخلش فن داره دیگه، لازم هم نیسته. به خاطر همین اصلا فکر کنم دو قسمتیه که فضاش کوچیک‌تر بشه، نخواد کلش رو گرم کنه. قدرت خدا. همه ما که میگه اینجا هست دیگه. مثلا ما اولا که اومدیم فکر می‌کردیم که فقط LG و سامسونگ یا مارک‌های دیگر نمی‌شناختیم. اما کانادا مارک‌های خودش هم داره، مثلا ویرپول داره، دامبی داره، یا مثلا برای چیزای آشپزخونه، اپلایانس‌های کوچیک آشپزخونه کیچنت خیلی مارک خوبیه، واقعا هم چیز خیلی با کیفیته. من خودم نمیدونستم مثلا، چون میام تو ایران نداشتیم، بعد اونجا که اومدم فهمیدم که این مارک هم خیلی مارک خوبیه. مارک اینجا هم که دیگه فکر کنم همه بشناسن، اینجا همه چیزشو داره. دم قسمت لباسشو خوش کنه. بعد نمی‌دونی چقدر جالب اومده، مثلا مارک‌های مختلف رو گذاشته کنار هم دیگه. آخرین مدلاش هم گذاشته کنار هم دیگه. آخرین مدل LG رو گذاشته کنار آخرین مدل سامسونگ. قیمتاش هم تقریباً توی مایه. مثلا میای بشینی مشخصاتش رو بتونی بخونی، بتونی قشنگ مقایسه کنی کدومش رو می‌خوای. خب این فضایی که واقعاً بست بای فراهم کرده واسه مشتری خیلی خیلی قابل تقدیر هست. من اپلایانس‌های کیچنیده که بهتون میگم مارک خفنیه. شما این کتری برگر نگاه کن، درجه داره. من اصلا تا حالا ندیده بودم همچین چیزی. مثلا دکمه خاموش و روشن فقط داشت، ولی این مثلا میگن که نمیدونم برای مثلا چای خوب باشه دما نمیدونم 95 درجه باشه به جوش نرسه. خب این الان رو گذاشته، خب خیلی خفنه. میدونی مثلا تو فکر کن یک خانم با کلاس، یک آقای با کلاس هستی، وقتی ما داری گوشه آشپزخونه برام مهمون میاد چه حسیه؟ واقعا خیلی خفنه، خدا وکیلی. الان من فیزیک تخصصی علی من دوربین ازش میگیرم که علی براتون توضیح بده دیگه. اینجا من خودم تو فکرم که هندزفریمو عوض کنم. اینجا هندزفری‌های با سیم و بی سیم مختلف داره. الان یه دونه از آمازون سفارش دادم، ولی اومدم اینجا چکش کنم ببینم واقعا کیفیتش خوبی هست که تو آمازون میگن و اونجوری خوب تو گوش فیت میشه یا نه. من اینجا یه هندزفری جدید سامسونگ هم دیدم که اون به نظرم خیلی باحال‌تره، ولی فکر نمی‌کنم الان بگیرمش. ولی خب چک کردم دیدم از لحاظ فیت مثلا فرقی نمیکنه با اون، که این خیلی قابلیت خوبی از نظر من دست بای به شما. یه چیز دیگه ای که اینجا هست، این هندزفری هایی هست که یکم حالت پرایوت داره.
این هندزفری‌های جدید، حالا نمیدونم جدید برای من که جدید، شاید برای شما جدید نبوده، این هندزفری اینجوریه که میفته پشت سر شما و اصلا دیگه حسش نمی‌کنید. بعد این شروع میکنه مثلا پوست صورتتون رو میلرزونه، بعد پلی که بزنی بیرون هیچ کس صدای اینو نمیشنوه، فقط شما دارین میشنوید. و با اینکه گوشتون بازه صدای بیرون رو تقریبا بلاک کرده و من اینقدر صدای اینو خوب میشنوم و الان داره بیس میزنه تو سر من که باور نکردنی. مثلا این عینکه هم فوق العاده است، اصلا من نمیدونم صدا از کجاش در میاد، هیچ بلندگویی نداره، ولی وقتی میذاریش رو سرت پلیو میزنی کیفیت صدا فوق العاده. من نمیدونم دوربین عینکش هم کاری میکنه یا نه، فکر نمی‌کنم عینکش کاری بکنه، یا شاید اگه بکنم از این مثلا فقط بلو رایت فیلترها باشه، ولی الان داره یه موزیک فوق العاده با یه کیفیت خفن تو سر من پخش میکنه و واقعا تو سرم داره پخش میکنه چون صدا از جایی داره نمیاد. این مدل که این مدل‌ها خیلی خفنه، البته من چون که بیرون گوش یه ذره با پیدا هستن خوشم نمیاد ازشون، ولی وقتی میذاره روی گوشت کلا فراموش میکنه اونجاست. و اگه شما آدمی هستی که صبح میری میدو یا به قول خودشون یا جاگینگ میری، این دیگه از رو گوشت نمیافته، ترس اینو نداره که بیفته بره تو فاضلات داستان بشه برات. و یکی از موضوعات دیگه که مثلا من داداش خودم توی ایران خیلی مشکل داشتم، من خودم خیلی مشکل داشتم، می‌خواستم اسپیکر بخرم، حالا مونده بودم، میگفت بوز، همه‌شون میگفتن این خیلی بیسش قویه، اینم با اون خیلی فرقی نمیکنه، اینم خفنه اونم خفنه، ولی اینجوری خوبی که داره شما مثلا میاد توی قسمت بوز، توی قسمت بوز یه دونه دمو براتون گذاشته، شما تو صفحش تاچ میزنید براش مشخص میکنید اون کوچیکه مدلش هم زده، قیمتش هم زده $129 که بوز گرونه، ولی واقعا فرق میزنید تو این کوچیکه، آهنگ رو پلی میکنی، بیسش رو میشنوید، خدایش بیسش قویه برای این هیکل. بعد شما میتونی بقیه‌شو بری روی بعدیش پلی کنی از ادامه همین آهنگ ادامهش از اون پلی میشه که این خیلی خفنه، ولی این ضبط مشخصاتش هم همینجا داره بهتون نشون میده، دیتیلش اگه بخواید ببینید یا هر چیزی، و میتونی آهنگش رو عوض کنی یا هم میتونی کلا بری روی اسپیکر بعدی. این خیلی قابل و خوبیش اینه که میدونن کدوما با هم دیگه تقریبا رقیب هستن، مثلا میدونن کسایی که دنبال بوز هستن معمولا دنبال JBL هم هستن، JBL هم لاین اپشو براتون گذاشته این طرف که از اکستریم 4 شروع میشه، قیمتاشون خیلی با هم فرق میکنن. شما الان اکستریم 4 رو مثلا اینجا براتون گذاشته $299، البته روی آف $150 تخفیف داره، $400. این به این گنده‌ای با اون کوچیکه بوزی قیمت. خب میایم قسمت JBL ها، اینا به صورت قابل توجهی از اون ارزان‌تر، مثلا با این تنه گنده‌اش الان قیمتش شده $299 که البته $150 آف خورده، بعضیاشون آف الان بقیه‌اشون روی آف نیست. چرا؟ این کلیپ 5 هم روی آفه که خیلی اسپیکر باله. من خودم مثلا می‌خواستم اینو بخرم، اینو کوچیک داشتم ولی اینم دوست داشتم. اینو اصلا پلی می‌کنی ببینی واقعا این تنه گنده‌اش چه صدایی بهت میده. بیسش خداییش خوبه ولی شفافیت صداش اصلا در حد اون بوزا نیست. پس شما اینجاست که میفهمید چرا اون بوزه مثلا گرون‌تره. اون بوزه با اینکه خیلی کوچیکه ولی به نظر من بیسش از این سنگین‌تر بود و صداش مخصوصا خیلی شفاف‌تر بود. و شما میتونی مثلا بیای با این فیلیپ 6 که الان خیلی تو بورسه، بقیه‌اش رو فیلیپ 6 اجرا میکنه همون آهنگ که تو بتونه دست بیاد چقدر صدا نسبت به این عوض، یا بقیه‌اش رو این کلیپ 5 که من خیلی خوشم اومد ازش، دوست داره ولی اونقدری نه که من می‌خواستم، برای همین نظرم من واسه صدا خریده. ولی این فور فاکتورش خیلی باحالیه، ویل بلک داره اینجا که بهش میگن کارابینر، میتونی آویزون شده به هر جا بخواد تا آخر میخوابه، الان تو گیره نمیخوابه. یا مثلا میاد توی این بوی فور توی یوتیوب همه میگن این دوتا مثل هم، این صداشون هیچ فرقی نمیکنه ولی صداشون زمین تا آسمون فرق میکنه. و الان هم که تو آفه اینجا باید همه چیزو تو آف بخرید. الان تو آفه این دوتا شده یه قیمت، پس یعنی خیلی منطقی تر اینو بخرید و بریم بقیه چیزا رو بهتون بگم. خب
اینجا قسمت خیلی جذاب این قضیه است که من از بچگی دوست داشتم یه همچین چیزی تو ایران وجود داشت، ولی نه. اینجا آخرین لپتاپ‌های گیمینگ و کیس‌های خفن با گرافیک‌های سنگین با قیمت‌های خیلی بالا همه رو اینجا گذاشته. ولی خب چون از اونجایی که می‌دونی اینجا ریترن آزاد، شما هر چند باری بخواید می‌تونی ریترن کنی، همونجوری که پونه بهتون گفت. اینو یه جورایی برای خودشون هم گذاشتن که شما یه مدل از هر کدوم از اینا رو داشته باشی. جالب‌تر اینه که روش تمام بازی‌ها هم نصبه که تو هر بازی رو می‌خوای بازی کنی بیا روش بازی کنی. ببینی این اونی هست که تو می‌خوای یا نه. مثلا این لپتاپ‌های الین ور تو ایران برای گیمرها خیلی معروف بود، ولی مثلا برای آدم عادی زیاد نه اونقدر. قیمتش $2000 تمام مشخصاتش رو نوشته و تو میتونی راحت بری داخل این برای خودت بازی کنی. هر مدلش رو که بخوای. لپتاپ‌های اومن هست، من نمیدونم اومنیه بهش دقیقاً نمیدونم چی میگن، یا این چیزهای جدید که این یکی از آرزوهایی که مثلا پونه میگفت ممکنه داشته باشی ولی خودت ندونی اینه. اصلا این یه چیز عجیب و غریبه. یه کامپیوتر کامل با دسته و همه چی به شما میدن، مازیهاش هم روشه، شما میتونی بازی کنی مثل این نینتندو ها که بود، میتونی بری تو بازی مختلف و بازی کنی. یا مهمترین چیزی که برای گیمرها مهمه این کارت گرافیکاییه که هست، چون کارت گرافیک خیلی مهمه و همه من دیده بودم تو ایران این گیمرها خیلی دوست داشتن بیان این کارت گرافیکشون رو عوض کنن. مثلا میگفتن کارت گرافیک RTX 4090 اومده، 4080 اومده، میخواست طرف ببینه نسبت به 3080 این 4080 چقدر عوض شده و من میدیدم مثلا فریماشون خیلی براشون مهمه. مثلا اینجا میه بازی که حتی دوست داشته باشی، مثلا مدرن تنکس روش نصبه، شما میزنی بازی شروع میکنه لود میکنه، تو این حینی که داره بازی رو لود میکنه شما میتونی بیا مشخصات این کیسی که اینجا هست رو بخونی. کیس کامل بسته شده رو مثلا براتون گذاشته، نوشته مثلا این چه مشخصات گرافیکی داره، چه رمی داره، همه اینا رو براتون داره. در این حال بازی هم میاد، شما میتونی بری وارد بازی بشی و بازی کنی و بازی های دیگه هم داره. مثلا این کامپیوتر بغلی یه جورایی شده گیم، بچه بغلی داره بازی میکنه و خیلی باحاله. یا مثلا یه چیز خیلی باحالی که داره، شما میتونی این ویژوالی که این کیس به اتاق شما میده رو مثلا داشته باشی. اصلا این کیس فوق‌العاده است، مثلا از این ور که نگاه میکنی واقعا یه چیز عجیبه غریبه. یکی از مشکلایی که من همیشه خودم داشتم وقتی می‌خواستم تلویزیون رو بخرم این بود که مثلا میگفتن تلویزیونایی که اینجا الان تو بورسه به خاطر که گوگل هستن، مثلا هایسنس هست، TCL هست، فیلیپس هست، من مونده بودم چرا اینا یه ذره قیمتاشون با هم فرق میکنه و مثلا کدومش بهتره که بگیریم. اومدیم همینجا تست کردیم، بیایم بریم ببینیمشون. یه کار خوبی که میکنن اینه که میان همه این تلویزیونا رو یه چیز ثابت رو همشون پخش میکنن، یعنی تصویر روی همشون یکیه. در نتیجه شما وقتی یه تصویری داره پخش میشه میتونی مقایسه کنی ببینی کیفیت کدومش بیشتره، یا مثلا اگه میگن هایسنس بهتره چقدر بهتره، ارزشون مثلا پرداخت بیشتری که شما داری میکنی رو داره یا نه. این مثلا یکی از لاین ها هست. تو ایران مثلا این فیلیپسه، بغلیش توشیبا گذاشته و نگاه کنید دقیقاً یکی. این توشیبا رنگش خیلی بهتره، ولی این دوتا رو اگه از هم 5 متر فاصله بدی دیگه من مشتری نمیفهمم کدومش بهتره. اینا تا وقتی کنار هم من میفهمم رنگون خیلی بالاتره. بعدش اومده TCL گذاشته و جالبه که نمیاد مثلا لیول‌های مختلف تلویزیون‌ها رو بذاره، همشون با یه قیمت مناسب که توی لول همدیگه قرار بگیرن گذاشته. پس توشیبا رو گذاشته، اینجا TCL رو گذاشته، این بغل تر اومده هایسنس رو گذاشته که من خودم طرفدار هایسنس هم، خیلی تلویزیون باحال‌تریه. سونی هم گذاشته، حالا اینجاشون فرق میکنه ولی اون مثلا سطحشون یکیه. و سامسونگ یا مثلا یه تلویزیون‌های های اندش رو می‌بینی، اونا رو من بیشتر میبینم چون اونم اونقدر بزرگ نیست که اون تلویزیون رو بتونیم بذاریم هنوز. ان شاءالله که یه روزی باشه. الان یه تلویزیون خفن اینجا داره. این چند اینچه این تلویزیونه؟ 75. مثلا تلویزیون سونی 75 اینچ گذاشته 2600 و تصویرش هم که داریم می‌بینیم فوق‌العاده. دیدنش هم حتی جالبه. و
به نظر من تجربه خرید توی بست بای فوق‌العاده است یا حتی تجربه دیدنش. یه چیز باحال دیگه راجع به این تلویزیون سونی اومده اینا رو کنار هم گذاشته. اینا سری براویا هستن. کاملا اینجا اومده توضیحاتش و اطلاعاتش رو نوشته. مثلا نمیدونم 4K 4K فول اره، 4K مینی، 4K اولد و 4K QD اولد، تمام اطلاعاتش هم نوشته. حالا جالبیشو ببین، اومده اینجا صفحه برات گذاشته، تو میتونی مثلا دیگه این فیلم رو برام پخش کن، باز میشه. حالا میگه صدا از کدومش درآد، مثلا میزنی الان صدا از این یکی در بیاد. الان صدا در صدا الان داره از اون در صداهاشون رو با هم مقایسه کنی، خیلی جالبیه. مثلا بزن از این سینما خانش Elves have forests to protect. Dwarf their lines. Mend the fields of grain. اصلا But we have تکونت میده. دیدنه یه حال دیگه است. we're safe. برای بقیه‌شون هم همینجوریه. هر حالا مثلا LG باشه یا سامسونگ میتونی تلویزیونا رو همینجوری تست بکنی و مقایسه کنی. دقیقاً LG، سامسونگ. مرسی که امروز همراه ما اومدین بست بای. امیدوارم که شما هم قد ما کیف کرده باشین، لذت برده باشین از چیزایی که با هم دیگه دیدیم. اگه سوالی داشتین هم بپرسین، من سعی می‌کنم تا جایی که اطلاعاتم برسه جواب سوالاتتون رو بدم. اگرم نداشتم تحقیق می‌کنم باز جواب سوالاتتون رو بدم. اصلا نگران نباشین. خداحافظ.